من یک پوستر تئاتر درست کردم برای داریوش مؤدبیان و مهدی فخیم‌زاده. این اولین کار هر سه ماست و چاپش کردم در آتلیه سیرک دانشکده. یک روز ممیز دید، گفت این پوستر تو بده من بذارم تو نمایشگاهی که برای کارهای بچه‌های تجسمی و گرافیک است. گفتم من آخه معماری خوندم. گفت نداره مال دانشکده است. و در حقیقت شد اولین نمایشگاهی هم که من شرکت کردم به سبب او. پوستر دومی که باز دوباره صحبتش رو با من کرد که بعد از این سبب شد، یه پوستر دیگر کشیده بودم، روسپی بزرگوار که سوسن تسلیمی بازی میکرد و هرمز هدایت کارگردانی کرده بود اینجا نیست. پوستر بعدی کرگدن سمندریان بود که راجع به این ممیز با من یه روبی حرف زد در حیاط. نگاه میکرد، خیلی نگاه میکرد. گفت چرا نقره گرفتی؟ چرا نقره گرفتی روی مشکی؟ گفتم به خاطر اینکه یونسکو داره از جهان صنعتی حرف میزنه و صنعتی زدگی غرب و داره نقد میکنه. گفت اگر من بودم قهوه‌ای میگذاشتم. گفتم من نقره رو ترجیح دادم. چیزی نگفت، گذشت. یک روز که در حیاط ایستاده بودم گفتش که من فیلممو شروع کردم، میخوای بیای؟ حتما. سال 50 بود، سال سوم دانشکده بودم. مشغول کار شدم با ممیز برای اولین فیلم انیمیشنی که ساخت، آن که خیال بافت و آن که عمل کرد، نوشته نادر ابراهیمی با 2 تا دیگر از بچهای دانشکده. همون زمان آقای مسقالی فیلم خودش رو داشت میساخت که مصطفی اوجی کمکش میکرد. بعد از اینکه این هر دو فیلم تمام شد، آراپیک بغدادسریان فیلم گرفتار داشت میساخت، عباس کیارستمی نان و کوچه. این حضور همه این آدم‌ها در کنار هم، خب قطعا نه تنها برای من، برای هر کسی دیگری هم در اون سن 20-21 سالگی غنیمته. با خیلی کسان من آشنا شدم. احمد رضا احمدی صفحات کانون رو در می آورد. آهنگسازان قدری برای ساختن فیلم ها می اومدن. بیضایی و تقوایی و نادری فیلماشون رو شروع کرده بودند و من با مکانیزم ساخت فیلم انیمیشن آشنا شدم. چگونه تلق و دسم بکنیم، از پشت رنگ بزنیم، چگونه تست میگیرن. و حتی خود ممیزم اولین تجربهش بود و همه دوستان، یعنی همه واقعا اقرار هم کردند، انیمیشن رو دوباره اختراع کردن در کانون. خانم امیر ارجمند آمده بود و آقای مسقالی پیشنهاد کرد که مثل بخش سینمایی و موسیقی و تئاتر و آموزش و کتابخانه ها که تأسیس کرده، گرافیک رو هم آتلیه درست کنیم. فرشید به من گفت اینجا میمونی؟ و موندم. یعنی اون قراردادم رو تمدید کردم با نوع دیگر، با دستمزد خوب برای من دانشجو که کمک هزینه تحصیلیم که میگرفتم، اونم به دلیل همون فعالیت‌های فوق برنامه طراحی پوستر، ماهی 200 تومن بود. حقوق ماهی 2000 تومن خیلی بود، یعنی شاهانه زندگی میکردم و ماندم پیش فرشید مسقالی. آتلیه راه اندازی شد و بسیاری از پوسترهای که توی تاریخ
بخشی از تاریخ پرفراز و نشیب اما در دوره درخشان طراحی پوستر ایران هست، مال اون دوره است که همیشه گفتم ما 2 دوره داشتیم. یکی آن دوره در حوزه سینما، یکی آن دوره کانون پرورش فکری، یکی هم دوران بنیاد سینمایی فارابی. ما 2 دوره پوسترهای درخشان داریم که در تاریخ گرافیک ایران همچنان قابل نمایش. این ماندگاری در کنار درس خواندن و ادامه تحصیل و گذراندن واحدهای معماری باعث شد که طراح گرافیک باقی بمونم. و موضوع دیگر به دلیل همون کتابخوان بودن هم با تمام کتاب فروش‌های جلوی دانشگاه آشنا شده بودم و اونها هم فهمیده بودم من گرافیک میدانم، از من روی جلد کتاب میخواستند. اولین روی جلد کتابم که من اینو به فال نیک گرفتم اسمش الفه، کتابیش که میرعلایی از بورخس ترجمه کرده بود. فرشید مسخالی و مرتضی ممیز با چند ناشر کار میکردن و من هم وارد این قضیه شدم. در حقیقت یه دکون بغل دکون اونها باز کردم. ممیز میگفت دلیلش هم این بود که ارزانتر میگرفتم. اگر به اونا دونه 200 تومن میدادن به من 100 تومن میدادن، به اونم نمیدادن. پروژه دانشکده رو که نام نویسی کردم میشد که ما بریم به سربازی و برگردیم پروژه رو بدیم. سال 54 رفتم سربازی، از کانون در اومدم. 56 برگشتم، پروژه دیپلم رو دادم، فارغ التحصیل معماری شدم. اما همچنان طراح گرافیک باقی بودم، برای که در طول زمان سربازی هم عصرا که برگشتم بیرون مشغول کار می شدم برای معیشت. اولین فیلممو اما در دانشکده ساختم. با لنزها هم آشنا شده بودم. لنز فیش آی نیکون خیلی گرون بود، هنوز هم هست. موفق نشدم هیچگاه فیش آی بخرم. دوست عکاس دیگری آداپتور فیش آی پیدا کرده بود. آداپتور فیش آی 52 میلیمتر که 50 میلیمتر که دهنه 52 داشت، به لنز نرمال می‌بستیم میشد فیش آی. یه دوربین فیلمبرداری 8 میلیمتری پیدا کردم که این آداپتور دهنش 52 بود، به اون میخورد. بعد فکر کردم یه فیلم بسازم فیش آی. و قصهش این بود که این تصویر سابجکتیو راه میره و همه ازش میترسن، یا فرار میکنن یا تعظیم میکنن بهش. یک تصویر گردی که میداد که معوج شده بود، یک نمایشی از نماد یک قدرت شده بود. بعضیا من دستبوسی، بعضیا تعظیم میکنن، بعضیا کف میزنن براش، بعضیا هم در میرن و این تعقیب میکنه تا اینکه آخر سر به شخصی میرسه. شما خاطرتون هست لباسهای کاپشنهای سرباز آمریکایی خیلی رایج شده بود، اکثر دانشجوها میپوشیدن. یک گونه نمایش هم مخالفت با حاکمیت بود، هم یک گونه طعنه‌ای با نزدیکی هیپی ها. زمان جنگ ویتنام هم بود اون موقع ها. این تازه عبور کرد و همچنان آمریکا گیر ویتنام بود و دعوای بلوک شرق و غرب. جوانی با این هیبت با اون کاپشن سربازی میاد، دستش رو دراز میکنه، این لنز رو میگیره اینجوری میپیچونه، باز میکنه، همه چیز درست میشه و لنز رو میذاره زمین. دوربین وجه میشه، قش میکنه، میفته، میمیره.
و ما از نگاه دوربین در حال مرده که لنز باز شده جلوشه میبینیم که بچه‌ای میاد این لنز برمی‌داره نگاه میکنه ببینه این چه اسبابی است. این جشنواره ABU میره و جایزه میگیره و بعد جشنواره سپاس تهران جایزه میگیره، یکی از جشنواره‌های سینمای آزاد جایزه میگیره، تا در یک سالی 52 مجموعه فیلم‌های من، کیانوش عیاری، حسن بنی هاشمی و بهنام جعفری و ناصر غلامرضایی رو میفرستن به یک جشنواره فیلم‌های 8 میلیمتری در اسپانیا. مجموعه فیلم‌های من گم میشه، بر نمیگرده ایران یا دست کسی است. یکی از قصه های همیشگی دیگه، روزگار همینه. این هم یه جور مرگه، مرگ اثر مؤلف، مرگ مؤلف نیست. این هم قصه فیلم. در کانون چند تا کار کوتاه میکنم و چند فیلم مستند که در کارنامه فیلم های کانون هست. یک فیلم مستند راجع به روز معلم میسازم، یکی راجع به محمد بهمن بیگی بنیانگذار آموزش عشایر، یک فیلم راجع به سازمان مددکاری اجتماعی و چند تیتراژ فیلم های مستند کانون پرورش فکری. این کارنامه های قبل از انقلاب.